به نام خدا و با سلام های گرم و صمیمانه برنامه ما آغاز میکنم. خب اول از همه فرارسیدن عید قدیر خم رو به همه ایرانیان نازنین و مسلمانان هر جو که هستن شاد باش و تبریک میگم. خب در این برنامه میخوام بپردازم به یه موضوع بسیار حساس و حالا این چی هستش؟ در رابطه با شهادت سردار دلهامون هست و میخوام بگم ناکارآمدی و چه بسا به گونه‌ای خط دادن دم و دستگاه روحانی به دشمنان برای اینکه این ترور صورت بگیره. ما نمیخوام به کسی تهمت بزنیم ولی در هر صورت یه نکاتی رو باید عنوان کرد و براتون میگم که چی هستش. ببینین اینجا یه عکسی رو میبینیم. داستان این عکس چیه؟ این آقای ظریف هست. براتون داستانش رو میخونم چیه؟ با لو رفتن صوت ظریف و تخریب سردار سلیمانی و سپاه، راز دیدار ظریف 3 هفته قبل از شهادت سردار با یک افسر بلندپایه سابق ارتش اسرائیل به نام میکی برگمن که در جنوب لبنان هم جنگیده بیشتر از پیش آشکار میشود. اون شخصی که وسط هست بیل ریچاردسون هست، پای ثابت گرد همایی های منافقین در آمریکا. یعنی چی؟ یعنی کسی که در واقع داره از این گروه که تروریستی منافقین علیه ایران حمایت کرده و حمایت میکنه. چه بسا هنوز شخص مشخص شده میگی برگمن، همون افسر امنیتی موساد. خب اگه فوتوشاپ تکذیب کنن در غیر این صورت جناب آقای اژه‌ای، مردم شاکی هستن، میگن چه خبر شده که شما تا این حد مماشات میکنید و ساکت هستید. خب در صورت این از این عکس میخوام برم سراغ یک کلیپی. بذارین ببینم که عکس بعدی هم داریم اینجا یا نه. من ببینم که عکس بعدی هم هست. خب اینجا بله یه عکس دیگه هم هست میخوام بهتون نشون بدم. ببینین دولت آقای روحانی و گروه برجامی پر از جاسوس بودن و این جاسوسان همونایی هستن که باعث شدن سردار دلهامون در واقع به شهادت برسن، همچنین دکتر محسن فخریزاده و کسان دیگه. و عملیات تروریستی که در دوره آقای روحانی بازارش خیلی داغ بودش در ایران. ببینین اینجا چی میگه؟ میگه اگه براتون سواله که چطور تحریم های بانکی لغو نشد و از جهادی بدتر شد، بدونید آقای دوری اصفهانی که عضو هیئت مذاکره ظریف بود، ظریف توجه کنین، و در حساس ترین بخش لغو تحریم بانکی حضور داشت، جاسوس بود و هم اکنون در زندان است. خب خدا رو شکر که تو زندانه، ولی این آسیب هایی که اینا زدن دهه ها ما رو گیر و گرفتار کرده و حالا حالا از شرش خلاص نمیشیم. زندانی کردن یه شخص اصلا چه چیزی داره؟ اصلا چه میخوام بگم ابعاد فاجعه رو اصلا نمیرسونه. آقای روحانی از زحمات شبانه روزی دوری اصفهانی تجلیل کرده بود و به وی مدال هم داده بود. خب به عقب بر نمیگردیم، هشتگ به عقب بر نمیگردیم. واقعا که به عقب نبایست برگردیم و این دار و دسته پزشکیان و ظریف و گروهی که اینا در واقع جمع کردن، اینا همشون ادامه همون دولت سوم روحانی هستن و ادامه جاسوسان و ادامه شبکه نفوذ و ادامه این دار و دسته مخرب در ایران هستن. اینو باید حواسمون باشه. خب اینو میبندم، میخوام برم سراغ یک کلیپی که اینجا هستش. ببینین اینجا چی میگه؟ سردار مذاکره ذلتبار از سردار سلیمانی میخواد عذرخواهی کند. ببینین چقدر پررویی، تا چقدر و تا چه اندازه. بریم این کلیپ رو ببینیم از آقای ظریف که من خجالت میکشم اینو پخش کنم که این آدم اینقدر وقیحه. خب گوش کنین ببینیم که چی میگه. من از ایشون میخوام که رسما عذرخواهی بکنن و تو خب میدونین چرا میگه عذرخواهی؟ برای اینکه سردار اون اومدن حرف دیپلماسی رو زدن، دیپلماسی میدان و خود میدان که میدان نظامی و تسلیحاتی هست. و سردارمون در سخنرانیاشون همیشه میگفتن برجام
یک دست اینا است بر جمع دو و سه و چار و اینا در خود ایران، منظور سردارمون هم همینا بود. یادمونه که آقای ظریف میمد میگو من دوست جونجونی سردار بودم و هر هفته با هم ملاقات داشتیم، ولی اون چیزی که اون میگفت دروغ بودش به نظر من، چون پشت سر مرده خیلی چیزا میشه گفت. سردارمون که نبودش که بیاد بگه که درست میگه یا دروغ میگه یا راست میگه یا چی. در صورت میخوام بگم این حرفا نشون میده که چنین رابطه صمیمی و که آقای ظریف ادعا میکرد اصلا با سردار دلهامون نداشت و برعکس دشمن وجودی ایشان بود. خب به گوش میکنیم. توبه بکنن به خاطر این تهمت بسیار ناروایی که نه به وزیر خارجه، نه به شخص من، به جمهوری اسلامی به جمهوری اسلامی داره میگه سردار دلهمون به جمهوری اسلامی تهمت زده. ببینیم وقاحت تا چه حده. حتما ایشون باید توبه بکنن. من به عنوان یک برادر بسیار کوچکتر به ایشون پیشنهاد میکنم این کار رو حتما سریعتر انجام بدن. حتما این کار رو، من گرچه هیچ علاقه ای نداشتم تا کنون، در چون اگه من میخواستم پیگیری حقوقی بکنم فکر میکنم باید یه اتاق تو دادگستری اجاره میکردم از بس که از این تهمت ها به ما زدن. خب متوجه شدین، حتی میخواسته بره پیگرد قانونی بکنه سردار دلهامون رو یا حالا درباره هر چیز دیگه. اما این یک مورد رو با توجه به علاقه ای که من شخصا به سردار سلیمانی دارم و رابطه بسیار خوبی که من و ایشون داریم، خیلی این حرف به بنده و همکارانم در وزارت خارجه گران تمام شده و حتما پیگیری حقوقی میکنیم، مگر اینکه ایشون خودشون معذرت هایی بکنن. و مهمتر از متوجه شدین داره میگه سردار دلهامون، اون فرمانده غیور، اون عزت ملی، بیاد از این آدمی که معلوم نیست که چه سابقه ای داره و برای کی داره کار میکنه عذرخواهی بکنه. شما وقاحت رو ببینین تا چه حد. خب حالا این جریانش چیه؟ میگه از سپهبد حاج قاسم سلیمانی میخواهم حتما رسما توبه و عذرخواهی بکند. و اما سردار سلیمانی یک هفته بعد از این، بعد از این کلیپ، بعد از این ماجرا در بغداد به شهادت رسید. خب پرسش این دست و پا زدن های ظریف برای پزشکیان فقط به خاطر رئیس جمهور نشدن آقای جلیلی است، وگرنه خودشون خوب میدونن پزشکیان رأی نداره. دقیقاً پزشکیان رأی نمیاره، ولی اینا رو اومده داره الان دست و پا میزنه و به سر و تهش میزنه آقای ظریف که در واقع کاری بکنه که سعید جلیلی رأی نیاره، یعنی ادامه راه رئیسی. حالا یک کلیپی هم میخوام اینجا براتون پخش بکنم از بذارین از جناب سعید جلیلی. خب یه کوتاه اینجا ببینین که ایشون چی میگه و این موضوعای مدلایی به همدیگه وصله. خب این برجامی ها پیام دادن به آمریکا و به موساد که اون کسی که در داخل به فکر منافع ملی هست و در واقع برجام رو نمیپسنده و علیه برجام هست، اون سردار سلیمانیه و اون مجموعه. بنابراین اینا هستن که من نمیگم اونا، اینا بهشون رفتن گفتن بیا اینا رو ترور کنین، ولی خط دادن گفتن اینا هستن که جلوی برجام رو میگیرن در داخل و نمیخوان که این برجام انجام بشه. بنابراین اگر که اینا رو، این سد راه ها رو از جلوی ما حذف بشن، یعنی این پیام دیگه، پیام پنهان اینه دیگه، پیام چند لایه‌ای اینه دیگه. خب بنابراین ما موفق میشیم که برجام رو با شما امضا کنیم و همه چیز رو بدیم بره و در هر صورت ادامه بدیم. خب ببینین حالا دکتر سعید جلیلی چی میگه اینجا. اینم یه اشاره ایشون میکنه، جالبه که با هم دیگه گوش کنیم. نم از کجا به شما این الهامات میشه؟ بس اینه که ما بحثمون جدیست، اداره کشور جدیست. یکی از بحثای جدی که من به عنوان رئیس جمهور بیان میکنم و دنبال میکنم و معتقدم باید باشه مبارزه با فساده. بله، وقتی که میلیاردها دلار، ده ها میلیارد دلار برای چندین سال میان
سرمایه کشور رو به یغما میدن، حتما شما میتونید نسبت بهش بی‌تفاوت باشی. خود آقای روحانی اولین نامه رو زمان دولت روحانی دولت خاتمی نوشت. خب این مشکل داره. بعد حالا شما میگید این هیچی، چرا فلان شد؟ خب ببینین این مال FATF درست، ولی ربط داره به این موضوع، گوش کنین. شما تو قوه قضاییه بودی، شما سازمان بازرسی بودی، باید جواب بدی این فساد چرا پیگیری نکردی؟ به پور محمدی ایشون میگه. چرا این نتیجه نگرفت؟ بله بنده با فساد مبارزه خواهم کرد و میدونم امثال شما صداتون در میاد. آره. برای اینکه یکی از بحثایی که این کشور بخواد نصب پیدا کنه همینه. نباید اجازه بده یک ماه بره. سرمایه ملت. حالا تو بحث سیاست خارجی چیه؟ بحث سیاست خارجی دقیقاً اینه. سیاست خارجی بس سرمایه‌های ملت رو ارتقا بده، نه که به باد بده. سرمایه ملت رو ارتقا بده، نه که به باد بده. سرمایه های ملت سرمایه های انسانی هم هستن، فرماندهانمون هم هستن. البته من فکر نمی کنم ایشون منظورش اینه، ولی من اینطوری اینو میفهمم و من اینطوری در واقع اینو میخوام بفهمم. بالاترین و بزرگترین سرمایه های ما سرمایه های انسانیمون هستن که این دولت روحانی به باد داد. تو همین قضیه که میگن چی بود؟ ملت سرمایه هایی رو داشت، اومدن گفتن خیلی خوب اینو راحت میدیم، بعد چی شد؟ برجام دادن رفت، با برجام دادن سرمایه ها رو رفت، کلن خارج شد. بعد میگن که حالا چرا خب خارج شد؟ بله وقتی که میگه که تو همه کارات انجام دادی، بعد میگه چی؟ میگه من صبر راهبردی میکنم، من کاپ اخلاق گرفتم. همین کسانی که میگفتن چرخ اقتصادی به چرخه، افتخارشون این شد که کاپ اخلاق بگیرن. افتخارشون این شد که بله ما اصلا قرار نبود اقتصادی باشه، ما قرار بود امنیت بریم، بعد امنیت هم دیگه به دست نیومد. امنیت هم به دست نیومد با همین رفتارهای اینا. اومدن اون سلیمانی عزیز ما رو شهید کردن، بعد گفتن خب ما عوضش کاپ اخلاق گرفتیم، تعهداتمون رو انجام دادیم. اینه؟ آیا این میشه اون سیاست خارجی؟ این میشه اون ریاست جمهوری که باید از حقوق ملت دفاع کنه، از منافع کشور دفاع کنه، باید بفهمد چیست، باید بفهمه چه قراردادایی چه توش پیش میاد، نه اینکه بگم من تو کشم گذاشتم، خیلی منظم گذاشتم. خب در صورت من میخواستم همون تیکه کوتاهیش رو که دارن میگن سرمایه های ملی رو باید ازش حفاظت کنیم، این بودش. امنیت این بودش. برجام و هر چی که به دست آورده بودیم اونجا دادین رفت از طریق برجام، و اومدن به خودشون این جرأت رو دادن که بیان سردار دلهامون رو شهید کنن. خب من میخوام اینجا اینو عنوان کنم. آیا به فکر آدم نمیرسه این دشمنی که این دولت روحانی با سردار دلهامون داشت؟ اینا در ظاهر سازی میکردن ها، ولی در باطن دشمن وجودی سردار دلهام بودن. آیا این به فکر آدم نمیاد که اینا یه چیزی گفته باشن، یه جایی یه خطی داده باشن، و از اونجایی که دولت روحانی پر از جاسوس بودش، حالا دوتاشون اینجا نشون دادیم، جیسون رضاییان هم که یکی از جاسوسهای دیگه بودش که میخواستن ردش کنن زودی بره که رهبرمون اومدن گفتن که برای جیسون رضاییان اونا باید یادم نیست که 2 میلیارد دلار بود یا 3 میلیارد دلار باید بیارن اینجا تحویل بدن تا ما بگذاریم بره. ولی که وزارت اطلاعات اون موقع آقای محمود علوی وزیر اطلاعات بود، میخواستن این مرتیکه جاسوس رو ردش کنن بره، و از صدقه سر رهبرمون و به درایت رهبرمون یه 3 میلیارد دلار، دو میلیارد دلار یا 3 میلیارد دلار با چمدون آوردن تحویل دادن، و بعد این جرثومه جاسوس رو فرستادن رفت. میخوام بگم که دولت روحانی پر از جاسوس بود، و پای این جاسوسان رو اینا باز کردن به کشور ما که هر موقع با هر کس و هر جا که بخوان بیان اینا صحبت کنن و رصد بکنن، و این در واقع رصد بکنن مراکز هسته ایمون رو و شناسایی بکنن چه کسانی هستن که در فعالیت های هسته ای ما نخبه هستن، و اینا رو برن در واقع ترورشون بکنن. خب آقای دکتر محسن فخری زاده هم یکی از اونها بودش. من میخوام بگم اینها، ما نمیگیم مستقیم، ولی غیر مستقیم خط دادن و پیام هایی دادن، به گونه همکاری کردن که منجر شد به شهادت سردار دلهامون. خب ما از امثال ظریف و روحانی نمیگذریم، و من شخصا و خیلی از
بیننده های دیگه مطالبه داریم از دولتی که میاد روی کار، که امیدواریم دولت آقای جلیلی باشه، اینا رو در واقع بیارن و محاکمه بکنن. این دولت جنایتکار خیانتکار روحانی رو بیان محاکمه شون بکنن. و ما دولت سوم روحانی نمیخوایم و اینا هم رأی نمیارن، ولی در هر صورت این یه چنین چیزایی باید انجام بشه. من راستش رو بخواین صادقانه بهتون بگم، آقای قالیباف بیاد رو کار چنین چیزی اتفاق نمیفته. امکانش هستش که اگر آقای جلیلی وقتی بیان رو کار، امکانش هستش که این دولت روحانی رو به محاکمه بکشن، امکانش رو من میبینم و لذا امیدوارم که چنین اتفاقی بیفته. خب حالا میبینین که چرا باید به آقای سعید جلیلی رأی بدیم و امیدوارم که ایشون بالای 20 میلیون رأی بیارن و همون دوره اول انتخاب بشن. من چنین حدسی میزنم که به دوره دوم نمیکشه، حالا باید ببینیم. حدس و گمان زیاده، من اینطوری میبینم موضوع رو و میخوام بگم به عقل و هوش و درایت ملت ایران در این لحظه باور دارم، چون که دیدم چجوری برای شهید رئیسی اومدن بیرون و قیام کردن که تقریبا میشد مقایسش کرد با شهادت سردار دلهامون، و اونطور مردم اومدن بیرون و در واقع استقبال کردن و اعتراض خودشون نشون دادن و گرامی داشت و بزرگ داشت سردار دلهامون، و همین برای آقای رئیسی هم، شهید رئیسی هم اتفاق افتاد. خب میخوام بگم که ملت ایران یه کارایی میکنه یه موقعهایی که همه حیران میمونن که اینا در اوج میخوام بگم ناامیدی یه کارایی میکنن که معادله رو عوض میکنن، و من فکر میکنم یه چنین چیزی اتفاق میفته در این انتخابات. خب عزیزان من، پسند رو فشار بدین، به اشتراک بگذارین و در واقع نظرتون رو بنویسین. آیا فکر میکنین ظریف دست داشت در شهادت سردار دلهامون؟ و اگر مستنداتی دارین برای من بفرستین. توجه کنین من اینجا نگفتم که آقای ظریف در واقع کاری کرد که مستقیم به این موضوع منجر بشه، ولی غیر مستقیم مطمئنم که حرفای پشت صحنه و پشت پرده گفتن که این سردار نمیگذاره که ما بیام همه چیز رو دو دستی تحویل بدیم، سنگ میذاره، چوب میذاره لای چرخ ما. یه چنین حرفایی رو زدن که اونا در واقع تشویق بشن و بیان چنین کاری رو بکنن. در پناه حق باشین.